وصل شده. خب باش من دوباره که فهمیدیم الله بیایی جناب رئیسی ما امی ما ای را مخت اللهم ربنا ظلمنا انفسنا از روزی که هیئت به دوحه رفته تا به امی لحظه هیئت ما چندین ماه سپری شد، دوحه را ترک نگفته. شاید تعداد کاهش پیدا کرده باشه، تعداد آمده باشه، تعداد رفته باشه، اما هیئت ما در به شکل مداوم، به شکل مستمر در دوحه بوده. این نیت ما را نشان میده، اراده ما را نشان میده، تصمیم ما را نشان میده که ما جدی هستیم به خاطر حل مشکلات از طریق دیالوگ و از طریق گفتمان. درگیری های پسین، افزایش و میزان خشونت سبب آوارگی ده ها هزار شهروند کشور در ولایات مختلف گردیده است. طالبان با بیش از 22,000 حمله بر نیروهای امنیتی و دفاعی کشور را از حمل تا اخیر ماه سرطان راه اندازی کردند که این خود بیانگر عدم جدیت و اراده این گروه در روند صلح را نشان می‌دهد. آنچه را که در 4 ماه پسین یافته‌ایم ذیلاً بیان می‌گردد. اعضای محترم که کمیته هماهنگی مصالحه ملی کشور محترم، بخیر داریم خدمت همگی. اظهار سپاس و امتنان و تشکر میکنم. بفرمایید. دوی استدلال که ایش طالبان دستور لپاره جدی همین جمهوریت در ورکول و طالبان ترمنز تلفات سنگین در این جنگ‌ها و حمله‌های تهاجمی شد. چقدر حضور جنگجوی خارجی. ما منتظر احوال علوم دوستایی هستیم که رابط هست. خط صلح از در شانیماز به آسانی و زودی تن به صلح نمیده و یک جهان در او شامل باشه برگزار نمیکنه. طالب با نتیجه سعی و تلاش خود انسان حتما میبینه. گاهی برد برای هر دو طرف باشه و در فرجام آمار کشتار بالا رفته، آمار خشونت ها بالا رفته، به عوض توافقاتی که قبلا صورت گرفته که آمار پایین بیه، خشونت ها کاهش پیدا بکنه، قتل کاهش پیدا بکنه، دربدری کاهش پیدا بکنه، مهاجرت ها کاهش پیدا بکنه، بیوه شدن ها، یتیم شدن ها و بدبختی های ملت کاهش پیدا بکنه. ما که طرفدار کاهش نبودیم، ما خود طرفدار ختم همه یا بودیم، اما به اساس توافقاتی که صورت گرفت که دو کلمه کاهش به کار برده شد، کاهش پیدا کنه به جای کاهش. اما ما شاهد تقریبا ازدیاد 50% هستیم، هم در قتل، هم در کشتار، هم در خشونت، هم در آواره شدن و در تمام بخش‌ها و در تمام عرصه هایی که باز هم مرتبط میشه به بدبختی این ملت، به زجر دادن به این ملت. درگیری های پسین، افزایش و میزان خشونت سبب آوارگی ده ها هزار شهروند کشور در ولایات مختلف گردیده است. طالبان با بیش از 22,000 حمله بر نیروهای امنیتی و دفاعی کشور را از حمل تا اخیر ماه سرطان راه اندازی کردند که این خود بیانگر عدم جدیت و اراده این گروه در روند صلح را نشان می‌دهد. آنچه را که در 4 ماه پسین یافته‌ایم ذیلاً بیان می‌گردد. اعضای محترم که کمیته هماهنگی مصالحه ملی کشور محترم، بخیر داریم خدمت همگی. اظهار سپاس و امتنان و تشکر میکنم. بفرمایید. دوی استدلال که ایش طالبان دستور لپاره جدی همین جمهوریت در ورکول و طالبان ترمنز تلفات سنگین در این جنگ‌ها و حمله‌های تهاجمی شد. چقدر حضور جنگجوی خارجی. ما منتظر احوال علوم دوستایی هستیم که رابط هست. خط صلح از در شانیماز به آسانی و زودی تن به صلح نمیده و یک جهان در او شامل باشه برگزار نمیکنه. طالب با نتیجه سعی و تلاش خود انسان حتما میبینه. گاهی برد برای هر دو طرف باشه و در فرجام